اسمی بیا یه چی برای دنیا بشینیم نه بیا برای ده رفته اطرافی خواهی بشینیم بیا برای نه تیکن خبرده بیا برای دست جو خراب رفته نخواهی من آشه دیروزم من داریم نتونم دست من جیرو من یه تیره بود بیارم خوش جان نه خوش بشه دانجه بودم چی دارم؟ چی دارم؟ منش بودم تو چی؟ منش بودم تو یعنی حتی آشی کنم میگردیم کنم غیر عباد بیا ممت مایده چی دامونه باید نمید میخوام آقا خواستی چه خیلی بایشی چه خیلی بایشی هر شما توری هر شما چه خیلی بایشی یا سیکو یا ایش کمونه نیبر یا با هر دمونه باید هر شما یا ایش کمونه نیبر یا هر دمونه هر شما ایده چی میره باستم تا ایده امو راه جشتا ابو دامونه باید و جشتا یا به دامونه نیبر روی شهر مداد چه بیشتر دامونه نیبر برنامه شهر یه لباس نوی برسونو یه تال نوی برسونو یه تی آباری بسونو سیده دامو بکن چه صافه سیده دو سیده جدی زایده تا تو تاشه بخیسته ای دستاش در ناشه سنگه تایی دست مجیرو اشتی خوز در را وقتی خیلی باید من ماشین تنه جمع ما زازه جمع بوده ببینم این ها تن بگی بیا تا چه دل برم تو یا چله باید برو یا چی باید تو بیتر خانه یا چله بیای بری باشه بستم تو بیا چله ده تو خیلی عبا کنیا چله برو تو مطرح چه دو چی ترا میکنی جیشو پای بخته خزالت بود چه صافه دارای ترا زینه خشکلی نیچ بند آی بخته ساله دو کمکون بگم روانی اوسرا میکن روانی اومدن پاپا اشکنم زنده بره جیشو زندگی بود تا زنده تا قیومه خب برز پیکاره نجابون جیشو میبن زانیه با الان مردمه اگه چیه فقط ماشه باشه این فقط ماشه باشه بره بدینم خالص براتونی خبره ملکاری هم شانه کاری نیستمون نگه کارزانه نیده میده دای کامون اودکی که آسیب نیویه درد اشکالی چه صافت گل بیایو اشکالی چه صافت بیوری زفت و بیا اشکالی چه صافت گل بیایو اشکالی چه صافت دعبو های دون باجاشتی تو من بره باجا بگیر شهرم بزن زورت بیا میدم میتونم بریم زنی واسه چی؟ همین دواره برو بتشتم بسیار شده
ماشین چه گیری ما نوبت زیم دو نوبت آزم برای خیلی دو میل بکنم بیشتر که از خود خودشون میل بکنم یا صابزی زیبا تا آزمایشی بریم و یه چند رویدن شروع کن میل بکنم جیشو فیلم مله برام برای آزمایش بریم صابزی دیگه شبره امروز صابزی نزدیک بود برم تا بخی میده برای جان دیری بود من خواهم باز بیام یه زیر کرده زیر واتت خب بینه بگره بیش یاونه بوش زیر برا واتت دنو خواهم باز برام هذا بالي ده بالي اجا قدام هذا بودا بالي ده يا بالي باز هنا مري ما نيران يا باز يا شباب دوري واتت ليه ما عايز ومتى راداري هذا اشتري فاصله خبرتي هذا واتت میلاد خواهم باز خب یا بره بفهم تو بفهم تا بره نه چیزی نه چیزی نه چیزی نه میان توی سیدا چرا بیش از دلش ایزنه مشت نفر بریسته همین ایزنه وقتی سونو بدرده زم ها میخیرم فقط من یا اون کلی رو کنه اشی سونی قیمت تو هستی چیه سو دلوی بریم نشون همش ادروری بریم زنده تر سیتی تو سیتی اینه چی مشکل نه چه صافت سر زد خیلی تو بعده تو همه اصیل بینو قهر داده باشیسون تو داده باشیسون داری چی میشون اون وقت داده باشیسون داده باشیسون انا ما بچي چپه تو هم پیدا برمید بکن پیدا داده باشیسون دیتونه دروکی تو فقط دروکی نه اگر هیچی نمی فقط دروکی يا ماشي جابي افراكتور هي افراكتور سجل دشو دشو وای رمه خس دریایی تو دشو عشان دیدی دتا خس دریایی گیر کرده صابشو ما با میره بفهم بفهم يا رفاني بالا ميرا يجي شو ميرا بكشي ما من يايم افيا جاي دامنا بودي ما خوش کردم خوش ما هيا ما تصير ما باشيا تو راجي تو خیال باش تو خاموش ستیام فقط من بدون تو دادم میبرمه چی بری سای چی بری سای چی بری
Go bugün bırak şeyleri. Koça safhatı can. Bugün bırak şeyleri. Ye ya bu ye hemiyor. Acayip ne? Ye hemiyor. Ye hemiyor. Zivet teyze lan bırak. Ye hemiyor. Bırak şeyleri. Ya bu ye hemiyor. Bırak şeyleri. Ya bu ye. Ama ya bu ye. Ye ya. Ya böyle de. Yüşü. Ya bu ye. Ya bu ye. Ya bu ye. Ne bu hem ye zat çıkıyor. Hem ye zat.